این یقه مردانه سرخود در عین سادگی بسیار شکیل و جذابه و میتونه امضای شیک‌پوشی شما باشه. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه کوچیک من خیلی خوش اومدین. بریم برای دیدن آموزش الگو کشی و دوخت این مدل یقه زیبا. یقه های مردانه به دو صورت هستن، یا پایه جدا هستن و یا پایه سرخود هستن. یقه مردانه پایه جدا رو قبلا توی یک ویدیو بهتون آموزش دادم. توی اون یقه ها تکه پایین و تکه برگشت یقه از همدیگه جدا هستن و تکنیک هایی به همدیگه متصل میشن. لینک آموزش الگو کشی یقه مردانه پایه جدا رو پایین توی توضیحات براتون قرار میدم. توی این آموزش میخوام رسم الگوی یقه مردانه پایه سرخود رو و یک تکه رو بهتون آموزش بدم که قسمت پایه و برگشت یقه و همدیگه متصل هستن. شما از هر متد الگویی که استفاده میکنین بالا تنتون رو بکشید و میتونید به این روشی که در ادامه بهتون توضیح میدم یقه مردانه‌تون رو طراحی کنید. برای قسمت جلو ابتدا فضای دکمه و جا دکمه رو در نظر میگیریم و قرار میدیم که قبلا توی توضیحات تونیک شومیزی بهتون آموزش دادم که این فضای دکمه و جا دکمه رو به چه صورت باید انجام بدیم. من الان یک فضایی رو به عنوان فضای دکمه و جا دکمه برای الگوی جلو در نظر میگیرم از خط CF. هر چقدر این فضا بود همون مقدار رو مجدد به عنوان فضای سجاف دکمه خورم لحاظ میکنم و بعد مجدد یک اندازه 1 سانتیمتری، یک فضای 1 سانتیمتری رو به عنوان زاپاس دوخت که باید تا بشه در نظر میگیرم. پس این قسمت اول میشه روی همگرد، قسمت دوم میشه سجاف و قسمت سوم میشه زاپاس دوخت. خب حالا من احتیاج دارم به دور گردن قسمت جلو و دور گردن قسمت پشت. با متر ایستاده هلال گردن پشت و هلال گردن جلو رو اندازه میزنم. این قسمت رو یقه رو هلال یقه رو امتدادش میدم و تا این قسمت، یعنی تا فضای روی همگرد، کاری به فضای سجاف و فضای زاپاس ندارم. تا این قسمت از اینجا تا اینجا رو با متر ایستاده اندازه میزنم. از این گوشه تا این گوشه رو هم با متر ایستاده اندازه میزنم. هر عددی که به دست اومد میشه 1/2 حلقه گردن پشت و جلو که از این عدد من باید در رسم الگوی یقه مردانه استفاده کنم. یک خط صاف به اندازه 1/2 هلال گردن پشت و جلو. پس گفتیم این مقدار و این مقدار رو وقتی اندازه بزنیم میشه هلال گردن پشت. یک خط صاف پایین کاغذ الگو میکشم. این خط به اندازه 1/2 گردن پشت و جلو منهای 2 سانتیمتر، یعنی گردن پشت و جلوی شما هر چقدر که بود شما منهای 2 سانتیمترش میکنید. مثلا اگر این دوتا تکه رو با هم دیگه جمع کردید و شد 18، شما 18 رو منهای 2 میکنید میشه 16 سانتیمتر. پس این خطی که اینجا میکشید به اندازه 1/2 گردن پشت و جلو منهای 2 سانتیمتره. در ادامه از دو سر این خط 2 تا خط عمود به سمت بالا رسم میکنین. قاعده گونیاتون رو روی این خط پایینی میذارید و یک خط صاف میکشین. از سمت مقابل هم به همین ترتیب. روی خط سمت راست از این گوشه از محل تلاقی 2 تا خط به اندازه 1.5 الی 2 سانتیمتر بالا میرید و علامت میزنید. اگر عدد کوچکتر رو انتخاب بکنید قسمت پایه یقه از گردنتون یک مقدار فاصله داره و اگر عدد 2 رو انتخاب بکنید برگشت پایه یقتون یک مقدار به گردنتون نزدیک تره. این خط پایینی رو تقسیم بر 3 میکنم، به 3 قسمت علامت میزنم. از این قسمت 1/3 که از سمت چپ دارم این علامت و این علامت رو باید به همدیگه وصل بکنم. برای وصل کردنش ابتدا به اندازه 2-3 سانتیمتر رو به صورت صاف و گونیایی میام و از اینجا به بعد رو با یک هلال ملایم به کمک پیستوله با دست هم میتونید این کار رو انجام بدین. این رو وصل میکنم. حالا روی این سمت خط، سمت چپ، به اندازه 3 میل تا 5 میل، پس به اندازه 3 تا 5 میل بالا میرم، یک علامت میزنم. حالا این علامت رو وصل میکنم به این علامت 1/3 که اینجا داشتم.
به این صورت. حالا این خط رو به اندازه 2 سانتی متر امتداد میدم. ببینیم ما اینجا 2 سانتی متر کم داشتیم روی خط صافمون. میخواستیم این 2 سانتی متر رو روی خط اوریبمون داشته باشیم. این 2 سانتی متری که اینجا کم داشتیم و اینجا به اندازه 2 سانتی متر بیرون میام و این 2 سانتی متر رو جبران میکنم. حالا اینجا رو نگاه کنید. این قسمت یه مقدار حالت تیزی داره. من این تیزی رو باید بگیرم. دوباره با کمک پیستوله یا با کمک دست شما این تیزی رو بگیرید و به این صورت این قسمت دیگه دوریز میشه. این فرم هلال رو دارید. در واقع خط پایین یقه شما این خطی میشه که الان پررنگ میکنم. از اینجا تا اینجا. حالا از اینجا به بعد فرم هلال پیدا میکنه و این قسمت هم که یک خط صافه به این صورت. حالا از این علامتی که اینجا داشتم به اندازه 2.5 تا 3 سانتی متر بالا میرم. این 2.5 تا 3 سانتی متر پهنای قسمت ایستاده یقه شما، چون یقه مردان یک قسمت ایستاده داره یک قسمت برگشت داره. این قسمت پهنای ایستاده یقه شماست. حالا این فاصله 2.5 تا 3 رو باید به صورت یک خط موازی با این خط پایینی داشته باشم. به چه صورت؟ میام هر عددی رو که انتخاب کردم، مثلا الان من اینجا 3 رو انتخاب کردم، این فاصله الان برای من 3 سانته. یه مقدار روی این خط میام پایینتر، دوباره 3 رو علامت میزنم. دوباره میام یه مقدار پایینتر از این خط پایینی، دوباره 3 رو میذارم، علامت میزنم. یعنی الان این فاصله دوباره 3 سانتی متر، این فاصله دوباره 3 سانتی متر. برای کل خط پایینی این عمل رو تکرار میکنم. حالا تمام این علامت ها رو به هم دیگه وصل میکنم. ابتدای خطمون 2-3 سانت اولش که یک خط صاف بود، مابقی علامت ها رو میتونم هم از پیستوله کمک بگیرم و این علامت ها رو به هم دیگه وصل بکنم، هم علامت ها رو با فاصله نزدیکتر به هم بزنم و با دست این علامت ها رو به هم دیگه وصل بکنم به این صورت. خط رو تا این خط عمودی ادامه میدم. اینجا هم که حالا یک مقدار شما باید فرم هلال بالاش بدین و تیزیشو بگیرید. این قسمت میشه پایه یقه که به خود یقه متصله و دیگه جدا هم نمیشه. خب حالا میخوام بیام قسمت جلوی یقه رو طراحی کنم. میتونم از این نقطه تا این علامت رو به صورت یک فرم هلال به هم دیگه وصل بکنم به این صورت. حالا اگر خواستم دقیق تر این کار رو انجام بدم، میام و از همین خطی که اینجا داشتم به صورت نقطه چین امتداد میدم. اگر میتونید با دست این هلال سبز رو بکشید که مشکلی نداره، ولی اگر میخواین دقیق تر باشه این خط رو به صورت خطچین ادامه بدین. این علامت پایینم باز دوباره تا بالا به صورت خطچین ادامه بدین. محل برخورد این دوتا رو به اندازه اول نیم سازش رو پیدا کنید، یعنی این قسمت رو وسطش رو پیدا کنید. 1 سانتی متر بیایید بیرون. حالا این علامت ها رو به هم دیگه وصل کنید. اینجا این قسمت و این قسمت. این فرم دقیق تره. خب این از این قسمت. حالا شما باید قسمت برگشت یقه رو طراحی کنید. برای اینکه برگشت یقه رو طراحی کنیم شما میتونید برگشت یقه رو بین 6 تا 9 سانتی متر داشته باشید، یعنی پهنای برگردتون روی این خطی که اینجا داشتم به اندازه 6 تا 9 سانتی متر بالا میرم. ببینید من یه بار 6 سانتی متر علامت میزنم، یه بارم 9 سانتی متر رو علامت میزنم. میخوام هر دو رو شما ببینید. 9 رو با یک رنگ دیگه علامت میزنم. میخوام هر دو رو ببینید. اگر 6 سانتی متر علامت بزنم اینجا میشه علامت من. روی این قسمت به اندازه 4 سانتی متر بالا میرم و یک علامت میزنم. حالا این دوتا علامت رو باید به هم دیگه وصل بکنم. برای وصل کردنش اول 2-3 سانت ابتدایی رو به صورت یک خط صاف میرم و بعد با یک فرم هلالی که قوسش به سمت داخل باشه، حالا یا با دست یا با کمک ابزار این هلال رو رسم میکنم. این برگشت برای زمانیه که من بخوام پهنای 6 سانت داشته باشم. پس این از اینجا تا اینجا گفتم میتونه 6 تا
9 سانتی متر باشه. این برای زمانی که 6 باشه. حالا ببینیم اگر 9 باشه به چه صورت میشه. اگه 9 باشه باز هم این قسمت رو چند سانت اولش رو به صورت صاف و بعد بقیهش رو با یک هلال کاملا ملایم وصل میکنم. این خط قرمز رنگ هم میشه برای زمانی که شما بخواین پهنای 9 سانت داشته باشین. اینجا پهنای 9 سانت. خب حالا میام و روی این خطی که اینجا داشتم، روی این خط از این تقاطع به اندازه 1 سانتی متر داخل میرم و یک علامت میزنم. پس اینجا به اندازه 1 سانتی متر میرم و علامت میزنم. هر کدوم از این یقه ها رو که بخوام در نظر بگیرم، حالا پهنای 6 سانت یا پهنای 9 سانت فرق نمیکنه. این خطی که اینجا دارم رو به اندازه 1 سانت میام بیرون امتداد میدم. اگر خط آبی رنگ رو بخوام اینجا 1 سانتی متر میرم امتداد میدم. اگه این خط قرمز رنگ رو بخوام از اینجا 1 سانتی متر میرم بیرون و امتداد میدم. حالا این علامت 1 سانت رو به این علامت 1 سانت اینجا وصل میکنم. اگر آبی رنگ رو بخوام به این صورت وصل میکنم. این میشه یقه مردانه پای سرخوده که به سبک مولر کشیده میشه و شما برای تمام لباس هاتون میتونید این یقه رو اجرا کنید. فرق نمیکنه بالاترتون چه سبکی باشه، میتونید رو برای تمام لباس هاتون اجرا بکنید. شما از این یقه به 2 عدد احتیاج دارین. فقط کافیه دور تا دور الگو رو قیچی کنید. این قسمت و این قسمت دور ریز میشه و سایر قسمت های الگو به صورت یک تکه باقی میمونه. بعد از اینکه یقه‌تون رو برش زدین، یقه به این صورت در میاد. این قسمت سیبی قسمت مرکز پشته که باید روی دلای بسته پارچه قرار بگیره که شما 2 عدد از این یقه روی دلای بسته باید بندازید و برش بزنید. نکته مهمی رو که باید بهش توجه کنید اینه که قبل از اینکه اصلا بخواید الگوتون رو برش بزنید و روی پارچه بندازین، حتما باید این قسمت پایین رو کنترل بکنید که با 1/2 دور یقه پشت و جلو به یک اندازه باشه، چون این قسمت میخواد به دور گردن لباس شما دوخته بشه. اگر کم و زیاد بود از قسمت سیبی میتونید این کم و زیاد رو برطرف کنید. دوخت یقه مردانه به بالا تنه شبیه دوخت یقه مردانه پای جدا به تن است. هیچ تفاوتی با هم دیگه ندارن. ولی اینکه حالا چطور این یقه مردانه 2 تکه داریم، 2 تکه رو به هم دیگه متصل کنیم، فقط یک تفاوتی داره با یقه مردانه پای جدا که این تفاوت رو بهتون در ادامه آموزش میدم. 2 تکه یقه رو برش زدم. یکی از این تکه ها رو 1 سانتش رو از لبه پایین به سمت داخل تا زدم، اتو کردم و خط اتو انداختم. دقیقاً مثل کاری که برای یقه مردانه 2 تکه انجام میدادیم. حالا باید از این قسمت دوخت بزنم، این دیواره ها رو بدوزم، سمت بالا رو بدوزم، مجدد این تکه رو بدوزم به صورت یکسره بعد دوخته بشه. اما برای اینکه بخوام یه دوخت خیلی تمیزی داشته باشم، این گوشهای نوکتیز رو تمیز در بیارم، اول میام قسمت بالا رو میدوزم. 2 تا لایه یقه رو به روی همدیگه قرار میدم، وسطشون رو به همدیگه فیکس میکنم. حتما در ابتدای کار شما باید 2 تا تکه یقتون رو لایی بزنید. اول پارچه‌تون رو لایی بزنید، بعد الگوتون رو روی پارچه بندازید و برش بزنید. 2 تا تکه حتما باید لایی شده باشن. خب حالا شروع میکنم. قسمت بالا رو میدوزم. در ادامه باید یه دوخت نیش روی لبه بالای یقه بزنم. اما اگر خاطرتون باشه توی دوخت یقه مردانه پای جدا با تکنیک جدیدی که بهتون آموزش دادم گفتم این که شما بخواین یقتون رو از کدوم سمت شروع کنید خیلی مهمه که شما یقتون رو دوختش رو از روی لباس شروع کنید یا از داخل لباس، که اون هم برمیگشت به سجاف لباستون که به سمت داخل برمیگشت یا به روی کار میمد، که اینها رو همه به طور کامل و مفصل توی اون آموزش بهتون توضیح دادم. زاپاس های دوخت رو میدم به سمت اون تکه‌ای که اتو نداره. ببینید الان زاپاس های دوخت رو میدم به سمت این تکه‌ای که اتو نداره. یه دوخت نیش میزنم. یعنی چی دوخت نیش؟ یعنی اینکه سوزن رو میارم میذارم روی این تکه که
ببینین تا نداره، زاپاسهای دوختم به سمت همین تکه است. روی اینجا ببینید، اینجا رو من به فاصله 1 یا 2 میل از این درز دوختم روی این تکه و زاپاس دوختم دوخت میزنم. به این میگیم دوخت نیش. ببینید قشنگ با دستم بدون اینکه یقه رو بکشم، دفرمه بکنم، خیلی آروم فقط این درز رو باز میکنم، دوختم رو میزنم. این دوخت رو خیلی تمرین کنین چون توی اکثر یقه ها ما این دوخت رو داریم. ببینید به این صورت شد. خب حالا اضافات دوخت رو سبک میکنم. همیشه اول دوخت نیشمون رو میزنیم، بعد اضافات رو سبک میکنیم. اضافات دوخت رو سبک کردم، حالا باید این دیواره ها رو به هم دیگه بدوزم. ببینید برای دوخت دیواره کاری که شما باید بکنید اینه که این اضافات دوخت رو بخوابونید به همون سمتی که خودش تمایل داره. ببینید الان دوخت نیش چون اینجاست، خودش تمایل داره به این سمت. قشنگ به همون سمتی که تمایل داره من این اضافات رو میخوابونم. حالا این قسمت پایین رو اگر میخوایم از تکنیک جدیدی که برای دوخت یقه مردانه آموزش دادم استفاده کنیم، این اضافه دوخت رو باز میکنم. خب حالا این دیواره و این قسمت هلال رو میدوزم. حواسم هست که اضافات دوختم رو درست سر جای خودش قرار داده باشم، به همون سمتی که تمایل داره خوابیده باشه. فرم هلال رو برای درآوردنش خیلی باید دقت کنین چون چشم کارتونه. حتما رد دوخت رو مشخص بکنین. به قسمت هلال که رسیدین درجه دوختتون رو کم بکنید، روی 1 بذارید و شروع کنید با درجه ریز قسمت هلال رو بدوختن. هر جا که احساس کردین دیگه داره سوزنتون از این مسیر خارج میشه، از این مسیر هلال خارج میشه، سوزن رو توی پارچه نگه دارین، پایه رو ببرید بالا، یک مقدار پارچه رو تکون به جابجا بکنین تا سوزن دوباره تو مسیر فرم هلال قرار بگیره. دوختای هلال رو تمرین بکنین، مخصوصا افرادی که مبتدی هستن. دوخت هلال قسمت های از پارچه رو فرم هلال بکشن، اون مسیر رو بدوزن. ببینید زاپاس دوخت بازه. اون سمت رو هم میدوزم و میام برای ادامه مراحل. دو طرف دوخته شد. حالا دو طرف رو چک میکنم، کنار همدیگه میذارم که این قسمت های هلال دقیقاً شبیه همدیگه باشن. وقتی که از کارم مطمئن شدم حالا میام و سبکش میکنم. این قسمت رو سبک میکنم، اینجا رو یه چرت میزنم تا دم دوختم. قسمت بالا رو هم سبک میکنم. 5 میل بذاریم کافیه. این گوشه رو هم تا جایی که جا داره سبک میکنم، اون سمت رو هم به همین ترتیب سبک میکنم. خب ببینین این فرایند دوختی که ما انجام دادیم، اول قسمت بالا رو دوختیم و دوخت نیش زدیم، کمک میکنه که وقتی که یقه رو برگردوندیم قسمت های جلوی یقه، این قسمت های برگشتش به همین زیبایی و تمیزی در بیاد. شما اگر این ترتیب رو انجام نمیدادین، دور تا دور رو یک سره میدوختین، این گوشه ها برگشتشون انقدر زیبا نمیشد. خب این الان احتیاج به یه اتو داره. اتوشو میزنم و برمیگردم. خب اتوش رو زدم. حالا نکته‌ای که موقع اتوکاری باید بهش توجه کنید، ببینید این پهنای یقتون، این قسمت باید دقیقاً به همون اندازه‌ای باشه که توی الگو در نظر گرفتین. مثلا اگر 2.5 یا 3 سانتی متر بود، اینجا هم موقع اتوکاری به اندازه 2.5 تا 3 سانتی متر علامت بزنید که این برگشت یقه رو بیشتر و کمتر نکنید. خب حالا ببینید ولی به این نوک که میرسه، به این ابتدا که میرسه، به اندازه نیم سانت اومده بالاتر. یعنی ببینید اینجوری اگر بود این فاصله برای من 3 سانت بود، ولی من نیم سانت بیشتر اینو دادم به سمت بالا که برگشت زیباتری پیدا کنه. همون کاری که برای یقه مردانه 2 تکه انجام دادیم. پس ببینید اینجا نیم سانت بالاتره، به سمت وسط که میره دیگه همون پهنامون پهنای 2.5 یا 3 سانتی میشه که در نظر گرفتیم.
اینجا هم پهنای 2.5 تا 3 سانت داره به سمت بالا که میره یه مقدار بیشتر میشه. به این لبه ها که میرسه حدوداً نیم سانت اضافه تر به سمت بیرونه. این نکته به زیباتر ایستادن یقتون کمک میکنه و در نهایت شما به این صورت میتونین 2 تا یقه رو لبش رو کنار هم دیگه قرار بدین و یه بخار از بالا بدین که فرم یقتون حفظ بشه. این دوخت نیشی که اینجا زدیم خیلی اهمیت داره که کدوم سمت بزنیم. من توضیحات رو داده بودم و متوجه شدم که این قسمت ضبط نشده، مجدد براتون توضیح میدم. ببینید دوخت نیش رو باید سمتی بزنیم که دیده نشه. من فرض رو گذاشتم توی این یقه که بلیتی یقه میخواد به سمت داخل بره، مثل مدلی که توی تونیک شومیزی داشتیم. من میخوام این یقه رو به اون روش بدوزم. خب توی اون روش گفتیم اگر که بلیتی برگرده به سمت داخل شما باید دوخت رو از سمت رو انجام بدین و ما دوختمون رو همیشه از اون تکه انجام میدیم اول که اتو نشده، خط اتو نداره. پس این تکه رو به سمت رو وصل میکنم. حالا باید به همین سمت رو هم من دوخت نیشم رو بزنم. ببینین درست این تکه روی لباس قرار میگیره ولی برگشتش برعکس، برمیگرده و اون قسمت زیری برگشتش رو ما از سمت رو میبینیم. به این نکته خیلی دقت کنین که در نهایت دوخت نیش تمیزی داشته باشین. خب من میخوام این یقه رو به روش دوخت یقه مردانه‌ای که قبلا آموزشش رو براتون گذاشتم به تنه وصل بکنم. تمام مراحل و تکنیک ها شبیه همون اتصال همون یقه است. حالا اگر که دوست دارین که اتصال یقه مردانه پای سرخود رو به تکنیک قبلا یاد گرفتم انجام بدین، ویدیوی بالا رو حتما ببینید.